شلوارای 30,000 تومان خانم آقا زنونه مردونه سود. سلام و عرض ادب خدمت همه دوستان و ایرانیان عزیز در سراسر دنیا. امیدوارم که حالتون خوب باشه و عید نوروز رو با شادی و سلامتی شروع کرده باشین و امسال هم براتون سالی پر از خیر و برکت و خوشی باشه. امشب اومدیم به حوالی خیابون فردوسی تهران که ببینیم حالا هوا اینجا چه شکلیه و مردم برای خرید عید اومدن. اینجا هم از اونجا، حالا نمیدونم اطلاع دارید یا نه، ولی بورس لوازم چرمی و مصنوعات چرمی هستش. هر آنچه که از چرم به دست میاد، کیف، کفش، پالتو و اینجور چیزا. خدمتتون عرض کنم که یه چرخی تو همه خیابون ولیعصر میزنیم، با حالا هوای مردم میخورده آشنا میشیم و بعدش هم میریم سمت خیابون ولیعصر تهران، یعنی چهارراه ولیعصر، و حالا هوای عید رو توی اونجا هم میبینیم. امیدوارم که تا انتهای ویدیو با من همراه باشید و اگر هم ویدیو رو در انتها دوست داشتید لایک فراموش نشه و اگر هم به این سبک از ویدیو من علاقه‌مند هستید حتما کانال رو سابسکرایب کنید که ویدیو بعدی من رو از دست ندید. با من همراه باشید و امیدوارم سال خیلی خوبی رو در کنار خانواده‌تون داشته باشید. به خاطر ازدحام جمعیت من مجبورم برم داخل خیابون یه خورده و از اونجا براتون فیلم تهیه کنم. البته یه خورده جلوتر که بریم پاساژ تمدن هست که کلی فروشگاه چرم داخلشه و یه سری اونجا احتمالا میزنیم و کنار اون هم یکی از کوچه‌های معروف تهرانه، کوچه تمدن. خب بریم این پاساژ تمدنه، بریم یه سر داخلش بزنیم ببینیم چه خبره، چه شکلیه. و اینجا فروشگاه ها تخفیف خیلی خوبی زدن، از 30% تا 50-60% تخفیف زدن برای مصنوعات چرمیشون و این روزهای آخر اسفند واقعا روزهای خوبیه برای خرید و میتونید چه از این فروشگاه چه از دست فروش های بیرون اجناس خیلی خوبی بخرید با قیمت های خیلی ارزنده و جالب. کوچه تمدن که میگفتم اینجاست و خیلی جالب و خیلی قشنگ دیزاین شده توسط شهرداری و نمای بسیار زیبایی داره. حتما اگر اونجا اومدید این حوالی فردوسی حتما یه سر به اینجا بزنید، خیلی حال و هوای قشنگی داره در طول روز و خیلی زیباست.
خب امیدوارم که از دیدن خیابون فردوسی لذت برده باشین. اگر موافق باشید میریم سمت چهارراه ولیعصر و تئاتر شهر. نمایی از تئاتر شهره و خیلی خودم شخصا اینجا رو دوست دارم. محیط بسیار قشنگ و اتمسفر خیلی دلنشینی داره. یه چرخین حوالی بزنیم، بعدش میریم سمت خیابون و دستفروشا رو میبینیم که ببینیم چی بساط کردن سمت طرفای عید و مردم چیا دارن ازشون میخرن و قیمت ها چجوری. اگر بتونم از قیمت هم براتون فیلم میگیرم. خب بریم ببینیم که چیا میتونیم بگیریم. اینم فراموش کردم بگم که دستفروشایی که میان این حوالی چهارراه ولیعصر و چهارراه استانبول و خدمتتون از کنم چهارراه مخبر و دوله و باغ سپهسالار و اینا تو شبای آخر عید بساط میکنن تا ساعت 3-4 صبح معمولا هستن و اگر اومدید حالا طرفای عید خواستید از اینا خرید کنید هستن دیگه، تا ساعت 3 و 4 صبح هستن و اصلا نگران نباشید که ساعت 10 و 11 جمع کنن. توی 10 روز آخر اسفند این بساطی‌ها و این دستفروش‌ها قیمت‌های خیلی مناسبی دارن، به خصوص تو 2-3 شب آخر و به خصوص روز آخری که طرف 28-9 اسفند قیمت‌های عجیب غریبی بهتون میگن و تخفیف‌های خیلی خوبی داره. اگر خواستین خرید کنید حتما اینا رو مد نظر قرار بدید و امیدوارم که سال آینده یعنی سال 1403 هم در کنار خانواده بتونید جشن نوروز رو با سلامتی و شادی جشن بگیرید. بیا پشمک بوده هر جدیده هر چی رو میزنی هر چی بیا وسیله هر چی رو میزنی هدیه فقط بسته 20,000 تومان وسیله خونه آشپزخونه فقط 20,000 تومان. شلوارای 30,000 تومان. خانم آقا زنونه مردونه ورزشی مجلسی باشگاهی 30,000.
ور اونور فلان آقا چاکلت نسکافه تستشان